الو جونم، تو چیکار داری؟ من کجام؟ حرف تو بزن. کی؟ تو مطمئنی؟ همونجا باشه من بیام. همونجا باش اومدم. زیاد به مغزتون فشار نیارین، داره حل میشه همه چی. خیالتون تخت. ما رفتیم. بس ببینم جلال کجا داری میری؟ دارم میرم تمامش کنم آج خانم. چی رو تموم کنی جلال؟ ای بابا چی شد؟ تلفن از کجا بود؟ کجا رفت؟ نمیدونم. سینام نیومد. من مطمئنم با جلال دارن یه کارایی میکنن. ماما میگم تا این جلالی دست گل جدید به آب نداده باید یه فکری بکنیم. از طرف ما هر کاری بکنیم بابا تو جریتر میکنه، اوضاع از اینم که از بدتر میشه. آقا مصطفی به قول جلال چرا ساکتی؟ شما بگو به ما چی کار باید بکنیم. اینطور که پیداست دستی دستی حاجی داری خودش نابود میکنه. حالا من نمیدونم این کارا به خواست اون دختر خانومه. خواستم همونه مو به مو. فقط خدا کنه از دل این ویرانه لاغل یک هاجونت تازه متولد بشه. منظورت چیه؟ ما که نمیتونیم بشینیم دست رو دست بذاریم ببینیم آقا جون خودش و هممونو داره داغون میکنه. عزالی جان عاقبت حاجی یا خاکستره یا الماس. ممکنه از این آتیشی که به جونش افتاده خاکستر بشه، ممکنه هم از طاقت بیاره، از لای این خاکستر الماس وجودش رو بکشه بیرون. خب حالا پیشنهاد جانم، پیشنهادتون چیه؟ مامان راست میگن، یه پیشنهاد، یه راه عملی. نمیدونم. بالاخره تشریف آوردی؟ سلام مامان. تلفن رو گذاشتن واسه همین وقتا، چرا بر نمی داشتی؟ فکر کنم شارژش تموم شده بود. ولی زنگ می خورد. نه خونه دوستم بودم، جا گذاشته بودم اونجا. کدوم دوستت؟ آرمین دیگه. گفت فامیلمون استرخ داره، سانس ویژه است از افطار تا سحر، بیا بریم. منم رفتم. بس انقدر دروغ نگو بچه. من تو رو بزرگ کردم نه تو منو. دهن باز کنی میفهمم داری دروغ میگی. کدوم دروغ مامان؟ دروغ بگو. آدم وقتی بتونه یه دروغ بگه هزار تای دیگه هم میتونه. چرا قد عرق کردی؟ ها؟ از استخر رو تا اینجا با بچه ها دویدیم، یکم عرق کردم. حالا چرا شما انقدر عصبانی هستی؟ چی شده مگه؟ عصبانی نباشم؟ تو نبودی ببینی اینجا چه خبر بود؟ حالا من خستم، حال ندارم، میرم بخوابم. بخوابی؟ حال تو هم برو بگیر بخواب. یه دقیقه صبر کن حاجی، یه چیزی ازتون میخوام. نه نگی. خب آخه چی هست؟
از این در که اومدیم بیرون هر کس از شما پرسید چرا بگید خودش اینطوری خواسته، یعنی خودم خواستم ازتون طلاق بگیرم. متوجه حرفم که هستی؟ آخه منو دروغ میتونی بگی حاجی، دیگه میتونی. بفرمایید. ببخشید حاج خانم، من باب وظیفه عرض میکنم، مهرتون یا معادل اون به شما مسترد شده یا خیر؟ خونه رو به نامشون کردم، یه مستمری بدل النفقم برقرار کردم. برن دفتر خونه امضا کنم. جسارتاً اگه اجازه بدید خودشون اقرار کنن تا بنده بتونم ثبت کنم. مهریه من 14 شاخه گل سرخ، 2 شاخه نبات، 1 جلد کلام الله مجید که موقع ازدواج گرفتم. چیزی نمیخوام. میمونه این خونه که انفاق کردن، احسانشون کامل میشه. الاحسان و بالاتمام. سلام، نمیدونید یکم بیشتر در این باره فکر کنید؟ نه، شما کارتون رو بکنید. من خیلی معذرت میخوام، ولی شما صاحب 4 تا اولاد بزرگ هستین و درست نیست بعد از 40 سال زندگی مشترک. طلاق ما توافقی بوده، هر دومون راضی هستیم. همینطور آج آقا؟ یعنی شما هم رضایت داری؟ بنده از سکوت حاج آقا اینطوری استنباط میکنم که غالباً به این امر رضا نیستم. شرم حضورشون میشه، سکوتشون علامت رضاست. شما خطبه رو جاری بفرمایید، شهودشون منتظرن. من طیب خاطری تو این ماجرا نمیبینم. حاج آقا که سکوت کردن و حرف نمیزنن، شما هم که همچنان اصرار دارید به جدایی. این بنده حقیر فکر میکنم اگر یه چند وقتی به هم دیگه مهلت بدین، شاید حاج آقا بتونه تصمیمش رو بگیره و به حرف بیاد. چرا چیزی نمیگین؟ زیر لفظی میخواین؟ چرا تکلیف من رو روشن نمی کنید؟ مگه خودتون نخواستین؟ سیغه رو جاری کنید. جاری میکنم، اما نه 10 روز دیگه. خواهش. البته اگه تا اون موقع نظرتون بر نگرده. چرا 10 روز دیگه؟ حاج آقا گرفتارن. خواهش میکنم خطبه رو جاری بفرمایید. ببینید خواهر من، ازدواج حدود الهیه و شکستن این حدود مکروهه. اینقدر اصرار نکنید تو امر ناسواب. من خواهش میکنم شما تشریف ببرید، بهتون قول میدم دفعه بعد که اومدین بدون معطلی طلاق جاری کنم. حتما یه خیری تو این اتفاق هست، با امید خدا. حق با حاج آقاست، ما میریم یه چند روز دیگه میریم. ببخشید با اجازه. کجا میرید حاج آقا؟ ببخشید. اشهد ان لا اله الا الله.
الا الله وحده لا شريك له اشهد ان محمدا عبده ورسوله اللهم صل على محمد وعلى محمد السلام عليك ايها النبي ورحمه الله وبركاته السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين السلام عليكم ورحمه الله وبركاته السلام عليكم ورحمة الله وبركاته إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما تقبل الله أموالكم حاج آقا يونس الحمدلله از رنگ روتون پیداست که حال و احوالتون خوبه انشالله بهترم میشیم حاج آقا تو مگه دیدم ازون تو محضر بچه حاج آقا زود بگی آخه جوونه ولیمه این وصلت رو نمیتونی حبر حب کنی حاج آقا ازت میگیرم میبخشید حاج آقا اجازه بفرمید موضوع چیه حاج آقا فتویی؟ شما برای بار دومه میخوای کسب و کار ما رو کساد کنی یا؟ معذرت میخوام خیلی حاج آقا این دفعه دیگه میگم بیان میکنم چشم برادرم شما همه بنده رو میشناسید من حاجی یونس فتویی‌ام یعنی تا امروز تا الان حاجی یونس فتوحی بودم 50 سال تو این مسجد نماز میخوندم با شما تو یه صف زیر یه صف حج به جا بردم عمری عمره رفتم صوم و صلات زیادی کردم هیچ حلال و مستحبی نبوده که زمین گذاشته باشه خوشحال بودم که فی سبیل الله و در روز قیامت جیر خار خانه رسول الله صلوات الله بر خاتم انبیا محمد مصطفی صلوات الله باری از عمل صالح اما عشقی به جان و دلم افتاد که 50 سال عبادت و برهیزم به یک نگاه و یک گناه به باد رفت و حالا من دیگه حاجی یونس فتوحی نیستم هیچم نیست شرکتم رو بستم مال و منارم رو تقسیم کردم زن و فرزندم رو طلاق دادم حالا میخوام از حاج یونس فتوحی خلاص شم تو رو به این قبله شهادت بدین که در این وقت و ساعت حاج یونس فتوحی جلوی چشم شما مرد به همه بگین اون مردی که اهل ایمان ناصاف بود اهل کفر سلال شد تا بلکه این قباری که بین من و خدای من هست صاف بشه و دوباره عین یه جوان مکلف قبولم کن عشق سوی فقر در بشایدت فقر سوی کفر رحم مایدت عشق را با کافری خیشی بود
کافری خود مغز در میشید. شیخ صنعان پیر اهل خویش بود، در کمال از هر که گویم بیش بود. شیخ بودن در حرم 50 سال، اجمعان صلوات به محمد و آل محمد. چه کاری بود پیره مرد؟ این چه کاری بود؟ تو چه کردی با حاجی یونس ما؟ حاجی یونس؟ شکستمش، خوردش کردم. بد کردی حاجی، بد کردی. حسابشو با مردم صاف کردم. در مرام و مکتب ما ریختن خون مؤمن و آبروش تابعه یه حکم حاجی، حرام، هر دوش حرام. خون و آبروی مؤمن؟ مؤمن؟ نه من، من سراپا گناه هم آست رسم. این غرق گناه رو به محضر و خلوت ببرو، پیش خدا استغاثه و طلب عفو کن حاجی. این کدوم از خواهی و توبه است که ما ازش بیخبری؟ تو نماز میخونی، روزه میگیری، اهل انفاق و صدقه ای، اون وقت اینجوری در مقابل چشم و گوش خلق خدا منکر تو جار میزنی؟ وای 60 سال، 60 سال نماز و روزه و عبادت تو اینجوری اش میخونی؟ مرحبا، مرحبا. نعوذ بالله، این مؤمن و صورت و لباسش حرمت داشت حاجی؟ حرمت که نکردی هیچ، فسق کردی، فسق علنی. شکایتو ور میدارن به بارگاه باری تعالی میبرن که احکم الحاکمینه، نه پیش خلق خدا. استغفار کن پیر مرد، استغفار کن. من مجنونم آسد رزا، مجنون. از مجنون کاری جز جنون بر نمیاد. کاری که کردی صد کبیر است. کجا آسد رزا باید برم. برم دعا کن، فقط دعا کن. سب کن. حاجی یونس ما توفیق داشته که تا امروز حاجی یونس مونده. توی خلوت با خدا کوچیکش کن، نه در جلوت و در حضور خلق خدا. دیگه این حرفا برای من دیر شده آسد رضا، کار من دیگه تمومه. آن سبو بشکست و اون پیمان ریخت. الوداع آسد رضا، الوداع.
الهی به امید تو. به من مومن نگو وقتی که حتی واسه یه لحظه هم عاشق نبودم. به من که این همه از رستگاری فقط دم میزدم عاشق نبودم. یه عمر از دلم ترسیدم و باز دم آخر منو دیوونه کرده. حالا میترسم این دیوونه هامی یه روز از من جدا شه بر نگرده. یه روز از من جدا شه بر نگرده. سلام. سلام. میرفتی تو اتاقت قربونت برم. این چیه؟ دستمزد 35 سال وفاداری مادرت. خونه رو به نامتون کرده. بار قضیه خیلی جدی. قربونت برم، تو نمیخواد به این چیزا فکر بکنی. تو فقط به فکر کنکورت باش. منم راضیم به رضای خدا، هرچی بخواد همون میشه. من آرزوم تو دانشگاه قبول بشی سینا. سینا، سینا چیه؟ هیچی، خوبه. چرا چشات قد قرمز شده؟ چرا عرق کردی؟ بس ببینم تب داره. نه سرخ بودم، فکر کنم سرما خوردم. میخوای برای 4 تخمه درست کنم؟ نه لازم نیست. هر چی گفتی کردم. اینم مدارکش. تو مسجدم گفتم هر چی باید میگفتم. الوعده وفا صاف و ساده و پاک. همینم که جلوت واسادم. واقعا چی؟ فکر کردی من فقط مدعیم؟ بخون. کارایی که من دیوونه خواسته بودم کردی؟ امروز صلات ظهر تو بازار گفتم ایمانم سست بود، به باد رفت، قدسی رفت، ثروتم رفت، همه اونجا مستنده. بخون. چرا؟ پشیمون نیستی؟ نمیشی؟ چرا ساکتی؟ باشه حالا برو. نه دیگه، اینجوری حرف نزن، اینجوری حرف نزن. سردی نکن، بخن. تموم شد. Ha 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 ha!
بابا بابا اینجایی؟ بابا بابا جون بابا بابا بابا